خب بسم الله، بریم سراغ یه فایل مختصر از جلسه دوم که فردا میخوایم بذاریم. وای از طمع توی ترید، وای از طمع توی فارکس، طمعش که بگیرتت بیچاره ای. میگی که هر حرکتی میتونه این همه پول بده. وای بر من اگر همشو نگیرم. توی ترید اگه یاد نگیری همش مال تو نیست، نباید باشه، نمیشه باشه، همه حرکت ها مال تو نیست. نمیتونی از یه دقیقه چشم پوشی کنی، نمیتونی از آموزش های خیلی زیاد و گیج کردن خودت چشم پوشی کنی. طمع بیچاره میکنه توی ترید، طمع بیچاره میکنه توی ترید. مفصل تا آخر دوره فکر میکنم درگیرش باشیم و دربارش صحبت بکنیم. مواظب طمع باشین توی آموزش توی ترید، مواظب طمع باشین توی فارکس، بیچاره‌تون میکنه. تنها چیزی که شاید این همه تأثیر داره توی تریدر شدن یا نشدن، تنها چیزی که این مقدار تأثیر داره کنترل طمعه یا رها کردن طمعه. توی فایل جلسه دوم، جلسه اول در رابطه با انواع کلاهبرداری و اینها بود، توی فایل جلسه دوم در رابطه با اینه که کیا میتونن تریدر بشن. جلسه دوم میبینمتون. یا علی.